کلمه‌ای تو قرآن هست، هم در سوره نساء آمده، هم در سوره مبارکه مائده آمده. سوره مبارکه مائده آیه 5، سوره مبارکه نساء آیه 35. یک کلمه‌ای تو قرآن هست و یه واژه‌ای که قرآن اینو مذمت کرده، نهی کرده. می‌فرماید بگید به مردم مواظب باشن، گرفتار این معضل نشن. در سوره مائده اومده متخذی اخدان، در سوره مبارکه نساء اومده متخذات اخدان، جمع خدنه به معنای دوست، رفیق. این معنای اخدانه، فرقم نمیکنه مذکر باشه یا مؤنث. اگر یه آقا پسری رفت دوست دختری گرفت، اینو میگه متخذی اخدان، یعنی این اخذ کرده یه دوستی و یه رفیقی رو، یه رابطه غیر حلالی رو. اگر یه دختر خانومی رفت دوست پسر انتخاب کرد، به این میگن متخذات اخدان. این دوتا آیه چی میخواد بگه؟ که قرآن مذمت کرد. خواد بفرماید رفیق بازی، رابطه های پنهانی، رفیق بازی به این معنا که گفتم، یعنی رابطه با نامحرم، دوستی های پنهانی، دوستی های خیابانی، اینترنتی، تو فضای اینا خطرناکه. مخصوصا دختران جوان بترسند، نگران باشن. حالا برای پسرام خطرناکه، منتها دخترای جوان آینده ازدواجشون به خطر میفته. این روابط موجب میشود بعداً دچار اشکال بشن تو ازدواج. عکساشون، تصویراشون، ارتباطاتشون. یه وقتی یک خانمی آمد پیش من، بعد از درس آمد در حالی که اشک میریخت. ازدواج کرده بود، تشکیل خانواده داده بود، عقد بسته بود، تمام این که خوشحالی داره، ناراحتی نداره. گفت نه، من بی‌دقتی کردم، قبل از ازدواج ارتباطی با یه جوانی داشتم، حالا اون جوان تو زندگیم پیدا شده. اگر همسر من متوجه این قصه بشه، من این زندگی رو از دست میدم. خب مردها حساسن روی این قصه، غیرت مرد ذاتیه. من بارها برام پیش اومده یه وقتی اینجور موارد رو دیدم تو جوونا تو دانشگاه، شما که با این دختر خانم ارتباطی دارید، گفتگو دارید، خب بیا باش ازدواج کن. خدا میدونه بارها به من گفتن حاج آقا ما قصد ازدواج نداریم، قصد سرگرمی داریم، قصد مشغول بودن داریم. ازدواج اگه بخوریم دنبال یک کسی میگردیم که گوشه چهرهش هم نامحرم ندیده باشه، عفیف باشه، پاک. یعنی خود اینی که این عفافو به هم زده، این رابطه رو برقرار کرده، حاضر نیست با اون فرد ازدواج کنه. مواظب باشید. ارتباط دخترهای جوان، پسرهای جوان، خصوصا تو فضای مجازی، توی سایت های همسریابی گول نخورن دختران جوان. حواسشون جمع باشه، احساسی نشید. خدای نکرده یه وقتی اون حریم ها نشکنه، سنت ها از بین نره. ازدواج در قرآن کریم به عنوان عامل آرامش و سکونت دانسته شده و انکحوا الایام منکم.